سلام و عرض ادب خدمت مخاطبین عزیزمون. امیدوارم خوب باشید. با یک تحلیل هفتگی دیگه در خدمتتون هستیم. اولش بریم سراغ تقویم اقتصادی ببینیم که توی تقویم به چه اوضاعی قرار پیش بره هفته. ببینید برای دلار خبر مهمی نداریم، ولی احتمالاً حرکات مارکت میفته بر عهده اخبار پوند و یورو، یعنی پوند و یورو هستن که تقویت یا تضعیف میشن و بر اون اساس شاخص دلار میتونه تقویت یا تضعیف بشه. بنابراین فکر میکنم با توجه به اخباری که داریم روز سه‌شنبه احتمالاً کف و سقف ما رو توی یورو و پوند و حتی دلار میسازه و روزهای بعد وظیفه دلیوری قیمت رو بر عهده داره. ساعت 2 به وقت لندن یه خبر مهم روی پوند داریم و بعدش احتمالاً مارکت میتونه تمیزتر بشه. باز هم باید رنج دوشنبه رو بررسی کنیم و ببینیم که اوضاع به چه قراره. خب بریم سراغ چارتا. شاخص دلار رو داریم. شاخص دلار توی یک ایمبالانس هفتگی به سر میبره. برای اینکه ما روش صعودی بشیم دو تا سناریو داریم. یا باید بیاد این لول ما رو تبدیل به اوردر بلاک کنه، یعنی کف هفته پیشو نگیره، اینو رو بلاک کنه، پول بک بزنه و به سمت سقف حرکت بکنه. یا مثلا روز سه‌شنبه که اخبار اومد بیاد این کف رو بگیره، منیپولشنش رو انجام بده، سپس دوباره اورder بلاک رو فعال بکنه و به سمت بالا حرکت کنه. دو تا سناریو براش متصورم. یعنی فعلا با توجه به لول هایی که داریم من سناریوی نزول رو روش متصور نیستم. سناریوی صعود دلار و نزول باقی پیرا برای من قوی تر هست فعلا بر اساس چیزی که داریم. بنابراین باز هم برای اینکه تایید بگیریم، چون توی لول کلیدی مهم هستیم، باید بیاد این لول رو برای ما فعال کنه و ما تاییدیه بیشتری بگیریم. بنابراین باید اوایل هفته رو به نظاره بنشینیم. همطور که میبینید عین هفته پیش ما اینجا این بالانس هفتگی داریم. دقیقا میتونه یورو بیاد این رو بگیره یا نگیره، حتی SMT بده و بعد به سمت پایین حرکت کنه. یعنی من میخوام که های هفته ساخته بشه که احتمالش توی پوند بیشتره. همونطور که میدونید ما برای هفته پیش این پیش بینی کرده بودیم که پوند بیاد به سمت این نقدینگی و رفت و این هایو زد و توش در حقیقت کلوز کرد. حالا برای ابتدای هفته یا روز سه‌شنبه میتونه مارکت دو تا کار بکنه، دقیقا همون سری که واسه دلار داشتیم. یا بیاد این سقف رو یه بار دیگه هانت کنه و بعد بریزه، یا بیاد این لول رو کلا تبدیل به اوردر بلاک کنه، یعنی دوشنبه رنجش پایین باشه، سه‌شنبه پول بک بزنه و به سمت پایین حرکت کنه. بنابراین خیلی رنج اول هفته مهمه و باید تاییدهای بیشتری رو بگیریم. بریم سراغ طلا. ببینید بچه من واقعیتش روی طلا یه مقدار نامطمئن میخوام بایاس بدم. علتش چیه؟ علتش اینه که واقعا یه رنج بدیه. خب ولی ساینی که دارم اینه که نقره اومده این کف رو گرفته، کف قبل رو گرفته و یک شماتیکی از در حقیقت SMT رو ما داریم توی کف میبینیم. کف گرفته نشده. برای اینکه من بیام این های رو توی طلا تارگت کنم باید این لول من تبدیل به اوردر بلاک بشه. یعنی من باید ببینم که با این چه رفتاری میکنه. اگر اینو اوردر بلاک کنه، بالاش کلوز کنه، پول بک میزنه و این سقف رو تارگت میکنه. برای این باید به نظاره بنشینیم. میگم این هفته‌ای که باید اوایلش رو به نظاره بنشینیم و بتونیم بهترین تصمیم رو بگیریم. یه هفته‌ای که مشاهده گری بیشتر سود میده تا ترید کردن هر روزه. بریم راجع به شاخص‌های بورس آمریکا صحبت کنیم. من روی این شاخص نزولی هم واقعیتش هفته نزولی بودم، منتها گیر کرده بود، توی این لول گیر کرده بود اگه یادتون باشه. خب الان اومده اینجا از سقف SMT داده، این لول رو تبدیل به اوردر بلاک کرده. ما یا دوست داریم بیایم اینجا اکسپنشن داشته باشیم، بریزیم دوشنبه رو پول بک کنیم، به سمت پایین حرکت کنیم، یا بیاد نقدینگی خارجی رو زده الان بیاد خودش رو بکشونه توی داخلی، یک ساین خوب بده و بعد به سمت پایین حرکت کنیم. فعلا این لول تبدیل به اوردر بلاک شده و سناریوهای نزولی فعال تره. چه زمان سناریو صعودی فعال میشه؟ زمانی که آقا کل این حرکت رو پس بگیره، یعنی بیاد این تمام این کندلا رو پس بگیره، اینو اوردر بلاکش کنه، اینجا پس بگیره، اوردر بلاکش کنه، پول بک بزنه و بخواد به سمت بالا حرکت کنه. بنابراین این دوتا FVG
و رفتار رنج دوشنبه خیلی مهمه برای ما. میگم این هفته‌ای که برای رنج دوشنبه رو به شدت بررسی بکنید، ولی من روی نزولش بیشتر سرمایه گذاری کردم. بریم روی بیت کوین. دوباره عین همون چارتا. اگه یادتون باشه من اتریوم رو به عنوان پیر قوی تر این سقفش رو تارگت کردم. حالا این سقف رو زده و بیت کوین نزده این سقف ما رو. یه SMP داریم، اینجا هم یه SMP داریم. برای اینکه سناریوی نزولی برای من تو بیت کوین فعال شه باید بیاد زیر این کف کلوز بده، پول بک بزنه، من میتونم این کف رو تارگت کنم. همینطور باید اتریوم بیاد این لول رو تبدیل به اوردر بلاک کنه، یعنی بیاد زیر این لول کندل کلوز بده، پول بک بزنه که من بگم قراره یک اصلاحی رو تجربه کنیم. فعلا شماتیکش رو ساخته. باز هم رنج دوشنبه سه شنبه خیلی برای ما مهم میشه و اتفاقاتی قراره توی این روزها بیفته. برای آخرین پیر بچه‌ها نفت رو من خوام براتون بررسی کنم. ببینید نفت آمریکا رو بخوام براتون بررسی بکنم. ببینید ما بالا اینجا SMP داشتیم، یک سل مدل اجرا شد، یک مدل فروش اجرا شد و تمام این PDRایی که ساخت از قیمت محافظت کرد. این قیمت از قیمت محافظت کرد، این کندل ها از قیمت محافظت کرد، دوباره این کندل اومد ساخته شد و بهش پول بک نزد، به این لول پول بک زد و به سمت پایین حرکت کرد. الان ما اینجا یک لول اورد بلاک داریم. خب من فکر میکنم مارکت خودش رو تا پریمیوم این رنج یاد اینجا میتونه بکشونه، یعنی بیاد توی این والیوم این بالانس در حقیقت خودش یه مدت گیر کنه و به اینجا برسه. اینجا رسه و بررسی شه بچه‌ها. من پیش خودم فکر میکنم که مارکت هنوز کفش رو نساخته، یعنی تو یکی از پیرای US Oil یا UK Oil که من بیشتر رو US Oil هم باید کف زده بشه و بعد حرکت کنه. ولی به هر دلیلی اگر این لول رد بشه بچه‌ها میره به سمت سقف. خب که امیدوارم این فعلا پیش نیاد. بنابراین من تا اینجاش رو میتونم پیش بینی کنم. اونجا بعدش باید هفته دیگه بگذره که بتونیم نظر قطعی تریش راجبش بدیم. خب همونطور که دقت کردید گفتم هینت من، راهنمایی من به شما اینه که رنج دوشنبه و سه‌شنبه رو مشاهده کنید و بتونید بهترین تصمیم بگیرید و روزهای پر احتمال توی مارکت باشید. بازم اینا صاف فایسه و بر اساس چیزی که توی مارکت پیش بیاد ما تصمیم رو آپدیت میکنیم. موفق و مؤید باشید.